خواهر عزیز شما درست بفهمه که عاشق شدن گناه نیست، راست. یعنی انسان غیر اختیاری به کسی عاشق میشوه، یعنی در اختیار انسان نیست، ناخودآگاه به کسی عاشق میشوه. گناه در اینجا ایه که انسان وقتی که به کسی عاشق میشوه، به دختری عاشق میشوه، با او رابطه نامشروع میکنه، میروه قطعی او در خلوت میشینه، تنهایی ده میشینه، قطعی او پریپیسکا میکنه، صحبت های تلفنی، صحبت های محرمانه میکنه. انا ایش گناه هسته. خب وقتی که شریعت یک چیز برای زنها زپرت میکنه، البته که یک حکمت داره، به خاطر حفاظت آبروی همون دختره. شما چی گمان میکنی اگر دختر زیبا کردگی با همون دوست پسرش در یک جا تنها بنشینن، اونها نتیجهش چی میشوه؟ یعنی با مثل بمانند همون که در پیش گودک یک شکلات میمونی، بگی بچه‌م همین شکلات نخری که یکی